من یکی از مخلصان شما از شهر دوشنبه ثبت آواز دارم و کاسته های شما را هم میفروشم. آیا بگویید که باز کاسته های حافظ ها را هم میفروشم؟ کار من خطا هست یا راست؟ و شما چی میگویید در این باره؟ یگان سخنی بگویید. و من 100 سامان برای مسجد خیر کردم. در آخر در حق من دعا کنید تا که خداوند گناه های مرا ببخشد که خیلی بنده گناهگارم. سوال: آیا آدم های چشم میکنند میگویند که چشم او را میرسد، آیا حقیقت دارد؟ در پناه خدا باشید. حاجی میرزای شیرین سخن، نویسنده رستم از شهر دوشنبه. این یکم سوالی که مثال کاسته های دیگر حافظ ها را میفروشد، اگر اونها سرودهایی باشد که برای بگیم بهبودی اخلاقی امروزه ما و شما نباشد، یعنی اونها چنان یک طرب داشته باشند که انسان در یک هیجان بیارد، اونها را چی گوش کردن و چی فروختنشون حرام است در اسلام. اونها جایز نیستند. حتی که اگر از این گونه کاسته ها اگر استفاده برن، پول وی هم حرام است برای او. اینش حقیقت اسلام است. لیکن شعرهایی باشد که از غزلهای عبارت باشد، شعرهایی باشد که بسیار یک تربیه خوبی اگر در داخل اونها وجود داشته باشد، اینها را گوش کردن فروختن باکی ندارد. چشم حقیقت دارد یعنی البته حقیقت دارد. پیغمبر خدا گفتند العین حقون، چشم حق است گفتند، یعنی چشم البته زهر چشم میرسد. و اگر ما و شما آخری سوره نون هم که خوانیم، تفسیر همین ده: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ان یکاد الذین کفروا لیذلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون. انا همین آیه حسن بصری میگوید که خاصه در بابی چشم آمدگی هست که آخری سوره نون است، از پاره 29 از قرآن است. و حتی حبیب خدا حدیثی دارد که چشم بعضی از آدمها را در قبر جا میکنند و چشم گفت از پیغمبر بعضی از اشتر را در دک جا میکنند. این حدیث پیغمبر است که چشم اشتر را در دک و انسان را در قبر جا میکنند. یعنی البته زهر چشم وجود دارد، لیکن برای این مردم ما و شما مهره چشمی میگرفتند که یک بگیم کدام انسان اینا را دلالت کرد در یک شرک که خیلی گناهگار کلان میشوید. اونا هیچگاه شما را از چشم نگاه نمی دارد، شما را یگانه از چشم نگاه می دارد. شما فقط سوره آیت الکرسی را خوانین، سوره های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس خوانین، در داستاتان بدمین، در تمام وجودتان مسح کنین، انشاءالله خدا شما را از تمام چشم نگاه می دارد. لیکن اگر شما اینا را استفاده نبرین، بلکه ما و شما چوی توغ میگیم و بعضی چوی ها را میروان از مزارها و دیگر میارن، اینها در یک باره گناهگار میشین. شما چشمی که نمیرسیدگی باشد شما در چشم میرسد، زیرا اینا بیچاره خودشون حمایت کردن نمیتونن. با اینها صاف تماما اخلاص نبندین، اینا از شرکیات هستند، شما بسیار گناهگار میشوید. باور کنید از همین صحبت های در همین مسئله ها که ما بسیار صحبت میکنیم، بسیاری گپ ها هم که به ما میرسد، میلش به ما هم که رسد، تا که شما اگر اصلاح شوین انشاءالله ما در تمام اذیتش راضی هستیم، اگر به شرطی که شما از حقیقت این صحبت ها برخوردار شوید. نکنید اینها را. دیروز یک جوان خانه آمده است، باور کن حالت او را هیچ کس هیچ تصور کردن نمی شود. خیلی حالت وزین، خیلی بیماری سخت بیچاره را فرا گرفته است. من گفتم چی تبابت کردی؟ گفت همون مزار در یک ملا هست. گفت کی که میرم، گفت از همون خاک همو یک جاروب دارد، گفت همین پشتای مده، گفت میمالد، گفت میشکد، گفت
و مرا مهلت داده است که 20 روز بعد تو شفا میابی. همین دروغ ها چی لازم هستند؟ من اون جوان گفتم نخواه که تو اینقدر صحبت میکنیم و اینقدر از این خبرها خبر میتیم، تو کجا را گوش میکنی؟ اون بیچاره‌ای که در دستش جاروب دارد یا مثال تر به این کارهای شرکیات دلالت میکند و احتیاج هم 5 سامان و 10 سامانی تر دارد، اون بیچاره همه فکرش به سوی همون پولی ته هست و پروای شفای ته هم ندارد. شفا در دست او هم نیست. آخه بدنت میسوزد، درمند است. الحمدلله امروز بیمارخانه ها رفته در طبیب ها نشان بتین. آخه میبینی که یگان زیان است. الحمدلله امروز جوانهایی هستند که از قرآن آیت قرآن میخوانند، اونها را بیار تا که مثال قرآن قطعی تو را شفا کنند. خدا رحمت کند همین مزارها را